کیلو هستم. یک کیلو 15 تومان. 3 کیلو 60 تومان. یا یارو 10 تومان تقریبا 50. یاری خواهیم هم بود کنه بهش 40 تومان. آقا بیا بالاله شیر بالاله. آبانان تازه، آپورتنان تازه، سمنو بفهم استه بفهم Kuyuda şeker. Kasmak kuyuda işlemiyor. Senin mi? یه باکیوم بگیرم برات که Cada un danış, şef.
و روغن کد مدونه صدا چشم نیومد شما اونجا هم حافظه ایزی ها داریم. من باید تا بیام من میلیون به بازار من میرسه. من تو یه روزه خرجش میکنم. یه روز برم بیرون چه بازی؟ بلغه بازی؟ دستش می‌زدی. آقا کوچه گاهی کجاست؟ جان قائم کوچه بغل. بیا از خودتون رسید رو پایین. خدا چیزی دیگه می‌کنه. کبابی آرام کرد. Ya boza kılıçlı bir orada şöyle bir koydu. Hadi ben şey mi بخوای مسیر داریم میده.
باش یه 30 تومنم برای تو بزنم. جون خودم زنگش یه دونه بود سبز یه محرم هست دیگه این از منجه همین مدل همین مدل کفش همین مدل هایی دقیقه میدونم کفش همین مدل یه بزن پول خوبی ازش دستگاهه؟ ها؟ آره دست رحمان درسته؟ من خواستم بگم یه پول جا بجا کنیم این پول اینا رو بریزیم که